ستاره پرجلوی صنعت استرادای تاجیک، عزیز دلها، آنه که این شام محفل ما را با تنین ترانه‌های زیبا و والا گرم خواهد ساخت، آنه که صدایش را، سیمایش را در تلویزیون و رادیو میبینیم و میشنویم. این شام محفل آرای این صحنه زیبا و شکوه است، آنه که بعدش میگیم در زیر چرخ گردون ما و شما غنیمت، افتاده خیستنها بیم و تکا غنیمت. گر لقمه حلال پیدا کنیم و شادیم امروز بگذرد، گر فردا به ما غنیمت. از عالم دل ما آتش به بحر و بر رفت، گرمی حق رسیده تا دیده ها غنیمت. چون عمر آدمی زاد کوتاه‌تر ز آه است، در صحبت همه ما و شما عزیزان، عزیز دلها، شهزادی دوران غنیمت. ای طبیبی عاشقان خوش آمدی، ای شفا و درد جان خوش آمدی، خوش آمدی، خوش آمدی. شهزادی دوران به محفل زیبای رحمان علی و مولدبانا خوش آمدی. استقبال میگیرم از تشکر میگم صدر اعظم به نام خدای بخشنده مهربان. سلام عرض میکنم حضور شما پدران، مادران، خواهران گرامی. آمدیم به خرسندی شما تا آمده شدن داماد عروس. یک سرد مادر میخوانم بهره مادرای غمخوار. این شام در خدمت شما هستم عزیزان. شبی ترش روی بارانه، کلبه‌ی مادرم به یاد آمد. این شبی ترش روی بارانه، کلبه‌ی مادرم به یاد آمد. با امید چکد زی باران‌ها، عالم بداد آمد. در چنین کلبه فخیرانه با دل راست، مادرم داراست کودکانش به هر کجا رفتند. در کنج خانه تنهاست. مادری بهشتی آسمان باعثی چه گریان است. اشک تو بس نبود که در دنیا باز باران و باز باران است. وقتی که مادر ز دنیا گذرد، بعد به خاطر مهری مادر برسه. وقتی که پدر ز دنیا گذرد،
نصیحت در من شود. وقتی که تن نصیحت در من شود، بعد به قدر سلامتی بدن میرسه. وقتی که از وطن دور شویم، بعد به قدر خار و خسی وطن میرسه. مادر جان بروی تو زار شدم، در حسرت دیدار تو بیمار شدم. ای مادر جان بروی تو زار شدم، در حسرت دیدار تو بیمار شدم. ما شکر تو را نکرده بودم هرگز، آخر با ملامتت گرفتار شدم. مادر به جان برابر مادر، دوباره نشد به کس میسر مادر. مادر به جان برابر مادر، دوباره نشد به کس میسر مادر. نالم زی غماش آب بر سر گیرم، کاش که بمیرم در پیش پای مادر. کاش که بمیرم در پیش پای مادر.